بسم الله الرحمن الرحیم. امروز به توفیق الهی سوره یوسف رو آغاز میکنیم. سوره یوسف از استثناءن سوره های یک پارچه است که از ابتدا تا انتهاش یک باره نازل شده. میدونید بعضی از سوره های بلند قرآن، فرض کنید سوره بقره، از 22 گروه تشکیل شده، در طول 20 سال نازل شده، ولی این سوره مجموعاً یک داستانه از ابتدا تا انتهاش. 111 آیه داره، منهای 9 تا آیه انتهاش که یک نوع نتیجه گیری و جمع‌بندیه، بقیهش تماماً درباره ماجرای زندگی حضرت یوسف است. ظاهراً بر حسب اونچه که تعریف کردن، اسم این سوره رو احسن القصص گذاشتن، زیباترین حکایت ها، که حالا در یکی از این آیات هم، آیه سوم بهش اشاره شده، توضیح بیشتر عرض میکنه. خب این سوره یکی از سوره های شیشگانه است که با حروف مقطعه الف لام را آغاز میشه. قبلا توضیح خدمتون دادم این شش سوره درباره تجربیات پیامبران، عمدتاً هم به نام پیامبران، سوره هود، سوره یونس، سوره یوسف یا ابراهیم یا هجرم که قوم حضرت شعیب. به هر حال این شش سوره با هم دیگه مرتبط هستند. سوره دوازدهمین یوسف هست که اتفاقاً 12 تا برادرم بودن دیگه، یوسف و 11 برادر دیگه که یکیشون از نظر مادری با یوسف تنی بودن، 10 تای دیگه از یک مادر دیگه بودن. آغاز میکنیم سوره رو، به هر حال توضیحات رو در متن خدمتتون عرض میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام را، تلک آیات الکتاب المبین. تلکه اشاره به دوره، برخلاف ذالکه که اشاره به نزدیکه. منظور چیزایی که مهمه، اهمیت بیشتر داره، در زبان عربی با تلکه یاد میکنن. این است آیات کتاب مبین. مبین یعنی هم روشنگر و هم روشن، یعنی خودش روشنه، واضحه، آشکاره، ابهامی درش نیست. یعنی این کتاب نیازی به روایات و حدیث و اینا نداره تا فهمیده بشه، خودش روشنه. یه متن فلسفی، یه متن پیچیده علمی کلامی نیست، کتاب واضحه، روشنه، هم روشنه و هم روشنگره، بیان کننده است. انا انزلناه قرآنا عربیا، ما او رو نازلش کردیم. نازل نه این که از بالا به پایین آمده باشه، نزول مطلب یعنی در سطح درک و فهم شما ساده کردیم، قابل جذب و هضم حافظه شما کردیم. انا انزلناه قرآنن، قرآن مصدره، مصدر خواندنه، یعنی به صورت یک متن خواندنی، به صورت یک کتابه، یعنی ارتباط با خدا. حالا بعضی از انبیا در عالم رویا حقایقی رو دریافت میکردن، بعضی وقتا ممکن آدم یک مکانهای مذهبی بره، یه حال و حضور قلبی پیدا بکنه، یه کسی با موسیقی ممکنه، هر کسی یه جوری در اون حضور قلب و ارتباط قرار میگیره. این کتاب از طریق خواندنه، یعنی با خواندن، که هر وقت کسی حال و حوصله‌شو داشت، حضور قلبی داشت، با خواندن میتونه با آیات خدا ارتباط برقرار بکنه. خواندنی عربی، منظور از عربی نه این که به زبان عربی، خب معلومه که به زبان عربیه، زبان دیگه ای که نیستش، هر کسی این رو میفهمه. کلمه عربی که در قرآن 11 بار تکرار شده به معنای واضح و روشنه. عربی مقابل عجمی، عجمی یعنی گنگ، پیچیده، سخت فهمیدنش. عربی یعنی واضح، یعنی کتاب پیچیده‌ای نیست، کتاب فصیح، آشکار،
قابل درک و فهم شماست. برای چی این کتاب خدا فرستاده؟ لعلکم تعقلون، برای اینکه تعقل بکنید. نمیگه برای اینکه حفظش بکنید، برای اینکه تذهیب بکنید قرآن رو. برای حفظ و حراست نیست به گردن بچهاتون، به بازوی پهلواناتون، برای خرید خونه، برای ازدواج، عقد. نه، کتاب تعقله. تعقلم ترجمه میکنن اندیشه کردن، ولی بارها توضیح دادم عقل به معنای کاربرد علمه، کاربرد دانشه. بارها این رو توضیح دادم که در قرآن ابتدا تفکر میاد. تفکر یعنی همون اندیشه کردن، فکر کردن به پدیده های پیرامونی. از تفکر اون چه که حاصل میشه علمه. حالا کاربرد علم، استفاده از علم رو میگن تعقل. این معنی قرآنی شو دارم عرض میکنم، نه عقل فلسفی. در نهج البلاغه هم هست، میگه العقل و حفظ و تجارب. عقل یعنی اون تجربه که به دست آوردین حفظش بکنید، به کار ببندید. میگن عقل در همه که پولتو نگه دار، نگه داشتن. تمام مشتقات عقل رو ببینی یک نوع حفظ و نگهداریه. اون بندی هم که به پای حیوان میبندن، اسبی مثلا، شطوری، چیزی که نره تو ملک و مزرعه مردم، اونم بهش عقال میگن. یعنی عقل یک تعهده، بستن به یک چیزی، یعنی عمل کردن، پیوند پیدا کردن. یعنی این کتاب رو فرستادیم که بخونید بفهمید که عمل بکنید. یعنی اگه آدم عمل نکنه هیچ حاصلی نداره دیگه. فقط برای دانستن نیست، ممکنه که بهترین قرآن شناس امت اسلام هم کسی بشه، ولی وقتی عمل نکنه مثل این که هیچی نمیدونه، ارزش نداره دیگه. مثل این که آدم بهترین نسخه رو از دکتر بگیره، بهترین پزشک رو پیدا کنه، بهترین داروها هم بگیره، ولی مصرف نکنه، هیچ فرقی نداره، بلکه بدتر از کسیست که اصلا پیش دکتر نرفته، چون لااقل خودش یه چیزی به عقلش میرسه ممکنه خوب بشه دیگه. خب از جمله چیزایی که خواندنیه و روشنه و آشکاره برای اینکه درش تعقل بکنیم، یعنی به کار ببندیم، همین قصه است. پس این قصه برای سرگرمی و تفنن و مشغولیت نیست. نحن نقص علیک احسن القصص، ما بر تو احسن القصص رو میسراییم، حکایت میکنیم. مخاطب چون پیامبر بوده، ولی به تبع پیامبر همه ما مخاطبیم دیگه. خود کلمه قصه که در فارسی هم میگیم به معنای داستان سرایی نیست. قصاص هم از همین ریش است. قصه یعنی تعقیب کردن، قصاص یعنی هر جرم و جنایتی رو به همون اندازه مسئله رو پیگیری بکنید. با چشم تعقیب کردن یه چیزی رو تو داستان حضرت موسی میگه، وقتی که مادرش اون رو رو جعبه گذاشت، رو رود نیل گذاشت، از خواهر موسی خواست که قصیه، تعقیبش کن با چشم، کنار ساحل برو. یا در داستان اون موسی و عبد صالح میگه وقتی از یه مسیری گذشتن، دیدن اون کسی که دنبالش بودن و دست دادن، میگه فرتد دو علا آثاره ما قصصن، برگشتن رو جاپای خودشون به حالت قصص، یعنی تعقیب جای پا. پس در معنای قصه اینی که دنبال بکنید، این نیست که حالا بشینیم مثلا یه قصه رو گوش بکنیم و یک اطلاعاتی به دست بیاریم. تعقیب کردن ماجراست قصه. خود این یک نکته‌ای در مفهوم لغویش نهفته است. ما زیباترین قصه رو، نه زیبا به نظر قصه و داستان، بلکه از نظر مطالب هدایتی و عبرتی که باید بگیرید. نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک هذا القرآن، از طریق اون چه که به تو وحی کردیم این قرآنو. و ان کنت من قبله لمن الغافلین، گرچه تو قبلا از غافلین بودی، تو خبر نداشتی، پیغمبر ما چه میدونسته این ماجرا رو. البته در کتاب تورات هستش این ماجرا،
ولی تو مدینه بوده. این آیات در سال 11 هجرت در مکه نازل شده، ارتباطی با یهودی ها مسیحی ها نداشتن، بعدن این ارتباط حاصل شده. تازه اون چیزی هم که توی تورات هست بسیار تفاوت داره با اون چی که در قرآن گفته. درسته اصل ماجرا هست، ولی به شکلی که انسان ها نقل کردن، بیان کردن، این اصالت هایی که در این داستان در قرآن بیان شده در اونها کمتر میبینید. در حال این نکته نشون میده که برخلاف تصور کسانی که معتقدن خیلی دنبال داستانهای قرآن به عنوان یک امور خدایی نباید گشت، پیامبر اون داستانهایی که تو جامعهش بوده، بین مردم میگشته، رواج داشته، زبان زد بوده، اونا رو بیان کرده. دیدین حتما در بسیاری از نوشته های اندیشمندان ما هست که مثل داستانهای مثنوی مولوی که خودش یه چیزایی رو ساخته، خیلی دنبال این که اینا اتفاق افتاده با حقیقت داره نگردید، ولی قرآن میگه اینا قصص الحق، تحقق یافته است، هست. بارها به پیامبر میگه تو نمیدونستی قبلا اینا رو، ما به تو وحی کردیم. بنابراین نه قرآن مخلوق پیامبره بگیم اون نوشته، نه روایت اونه از اون چه که تو جامعهش بوده، نه در واقع به عنوان یک اسطوره هاییست که صرفاً قالبی برای بیان یه حقایق باشه. نه، اینا تحقق پیدا کرده، میگه تو نمیدونستی، ما از طریق این قرآن داریم به تو وحی میکنیم. خب تا اینجا مقدمه است، حالا وارد داستان میشه. ولی داستان هم اینطور نیست که مثل قصه هایی که ما معمولا تعریف میکنیم، یکی بود یکی نبود، یه پسری بود یه دختری بود، علاقمند شدن به هم، بعد چی شد از اول شروع میکنیم. قصه های قرآن هرگز اینطوری نیست، از یه جایی آغاز میکنه، یه نکته مهم رو میگه، بعد یواش یواش میره سر اصل مطلب. یه نکته مهم رو اول مطرح میکنه. از قال یوسف لأبیه یا ابت انی رأیت احد عشر کوکبا و شمس و القمر رأیتهم لی ساجدین. آنگاه که یوسف به پدرش گفت یا ابت، پدر جان، پدرم، انی رأیت احد عشر کوکبا، من 11 ستاره دیدم، و شمس و القمر، همچنین خورشید و ماه رو، رأیت هم لی ساجدین، دیدم اینا به من دارن سجده میکنن. اینجا دوبار رأیت رو تکرار میشه، دیدم، منظور دیدم در حالت رؤیا، و چون یوسف عادت داشته به این حقایقی که در خواب میدیده، تأکید داره در واقع این رو میکنه. ساجدینم فعلی که به کار برده بازم این تأکیده. خب منظور از سجده چیه؟ سجده‌ای که ما شناختیم در ادبیات ما هست، به زمین سجده افتادن، سر به آستان ربوبیت ساییدن برای ادای احترام. ماه و خورشید چگونه سجده میکنن؟ ستاره ها چگونه سجده میکنن؟ زمائری هم که به کار برده زمائر در واقع اغلاست. سجده معنای قرآنیش یعنی در خدمت بودن. میگه همه موجودات جهان در حال سجده برای خدا، یعنی در خدمت اون نظامن، در خدمت اون سیستم هستن. میگه درخت خدا رو سجده میکنه، ماه، خورشید، اصلا چیزی نیست که سجده نکنه، یعنی همه تابع همون نظامات هستند. حالا چگونه این احساس رو درک کرده روشن نیست برای ما، ولی به نحوی در خواب احساس کرده که 11 ستاره و ماه و خورشید، 11 برادر هم داشته دیگه. ماه و خورشید هم میگن سمبول مثلا پدر و مادرش. خب داستان از اینجا آغاز میشه. خیلی سوال برانگیزه، سجده یعنی چی؟ اون 11 تا کی بودن، چی بودن؟ گنگ اول. پاسخ پدر رو بیان میکنه و بعد میره سر اصل داستان. قال یا بنی لا تقصص رؤیا که علی اخوتک،
بلافاصله یعقوب میگه پسر جان این مطلب رو برای برادرانت بازگو نکنی. لا تقصص رؤیا که علا اخوته که فیکیدو لکه کیدن، که ریرنگی علیه تو خواهند کرد. کید یعنی نقشه توته. خب به هر حال سابقه داشته ظاهرا این ماجرا و خوابهای دیگه ای هم بر حسب اونچه که در تورات گفته شده میدیده یوسف و برادران حسادتی به او داشتن و یه پدری است که احساس میکنه چون مادر اینا هم با هم متفاوت بودن. اون 10 تا یک مادر داشتن، یوسف و برادرش بنیامین، اونها از مادر دیگه ای بودن که از دنیا رفته بوده. طبیعتاً تو خانواده های به خصوص قرنها و هزارهای پیش این مسائل خیلی بوده دیگه. میگه برای اونا مسئله رو بازگو نکنی که علیهت توطئه خواهند کرد. چرا؟ ان الشیطان للانسان عدو مبین، برای اینکه شیطان دشمن آشکاری است برای انسان. شیطان تحریکش مخواهد کرد، نمیخواد بگه اونا بچهای بدی هستن تو خوبی، نه، شیطان در این وسط قرار میگیره، اون عامل بیرونی که به هم میزنه نظم و ارتباط و به سلام محبت هایی که در خانواده هست. و کذالک یجتبی که ربک و یعلمک من تأویل الاحادیث و یتم نعمته علیک و علی آل یعقوب کما اتمها علی ابویک من قبل ابراهیم و اسحاق ان ربک علیم حکیم. خب اول پدر توصیه میکنه که برای کسی نگو، حالا توضیح میده که مسئله چیه. او به فراست دریافت کرده بوده که این مسئله ساده ای نیست، یعنی کاملا ذهنش متوجه میشه که 11 فرزندم داره و گویا بر حسب اون چی که تو تورات گفته شده مشابه این رو بارها دیده بوده. پدر احساس میکنه که او مثل این که در یک آزمون الهی قرار داره، چون انبیاء بنی اسرائیل هم از طریق رؤیاها با خدا ارتباط برقرار میکردن. در تورات سراسر نشانه های از این گونه ارتباط هست. میگه کذالک یجتبی که ربک، این چنین پروردگارت تو رو داره مجتبا میکنه. اجتبا ترجمه میکنن برگزیدن، که درستم هست. ما به پیامبر خودمون هم میگیم مصطفی، هم میگیم مجتبا، یعنی در واقع برگزیدگی. ولی اجتبا یعنی جمع و جور کردن، مالیات جمع کردن رو میگن جبایت الخراج. مالیات هر کسی یه مقدار پول محدودی داره، ولی وقتی جمع بشه دولت اینا رو جمع میکنه، یه سرمایه هنکفتی میشه، میشه باش پروژه های بزرگی رو انجام داد. یا آبیه که یه آب باریکه دیدین در روستاها مثلا از یه چشمهی میاد، این هرز میره، ولی اینو میذارن خورده خورده میاد در یک استخری، وقتی جمع شد زیرابشو میکشن، میتونه یه مزرعه بزرگی رو آبیاری بکنه. اینم کلمه جبایت به کار میبرن. ما معمولا تلاش هامون تو زندگی پراکنده است، اهداف مختلفی داریم، عمرمون و وقتمون رو تلف میکنیم، همه سرمایه هامون رو. ولی وقتی آدم هدفدار بشه، سامانی پیدا کنه، جهت پیدا کنه، همه اینا با هم تعلیف میشن، یعنی تمام نیروهای آدم جمع میشن. اینو میگن اجتبا یا مجتبا. آدم جهت واحدی پیدا میکنه، نیروهاش با هم متشکل میشه. کذالک یجتبی که ربک، خدا میخواد تو رو سامان بده، وحدت ببخشه به نیروهای درونیت. و یعلمک من تأویل الاحادیث، خدا به تو تعلیم میده به تأویل احادیث. احادیث یعنی همین رؤیاها که در خواب آدم یه صحنه رو میده. ما عادت داریم میگیم تعبیر خواب، ولی قرآن میگه تعویل. تعویل یعنی به اولش رسیدن، به حقیقتش رسیدن. در مورد قیامت مثلا میگه وقتی قیامت تعویلش رو دیدید، یعنی وقتی تحقق پیدا کرد. اون داستان موسی و خضر هم که یادتونه که کشتی رو سوراخ میکنه، بچه ای رو میکشه، نمیدونم 3 تا کاری که انجام میده، که همه اینا برای موسی خیلی عجیب بود دیگه. آخرش وقتی توضیح میده چرا این کار کردن، میگه هازا تعویل و
تعویل اون چیزیست که تو تأمل نکردی. تعویل واقعیتش این بوده، یعنی در واقع یه خوابهایی رو آدم میبینه، ولی او یه علمی پیدا کرده بوده به توفیق الهی که بتونه تعویل کنه، واقعیت این رو بیان بکنه، پیشبینی بکنه برای آینده. و یتم نعمته علیک، این چنین خدا نعمتش رو بر تو تمام خواهد کرد. هم شخصیتت وحدت وجودی پیدا میکنه و هم علم و آگاهی پیدا خواهی کرد به یک در واقع رشته‌ای که مردم از او بی اطلاع هستند. همونطور که بر پدرانت، بر پدرت یعقوب نعمتش رو تمام کرده، همونطور که بر پدرانت در گذشته ابراهیم و اسحاق خدا این نعمات رو داد، اونا رو برگزید و آگاهشون کرد به حقایق، برای که پروردگار تو علیم و حکیمه، هم علم داره به استعدادها و شایستگی های افراد و کارش رو حکمته. خب تا اینجا در واقع از یک رؤیایی نشانه آورد و توضیحات پدر، حالا میره سر اصل داستان. لقد کان فی یوسف و اخوته آیات للسائلین. قطعا در ماجرای یوسف و برادرانش آیاتی است، نشانه هایی است برای سائلین. سائلین سوال کنندگانه، ولی نه سوال و جواب عادی، کسانی که دنبال شناخت حقیقتن، کنجکاون، پرسشگرند. مردم خیلی کم اهل پرسش هستن، مردم قانعن به همون وضعیتی که بهشون گفتن و دنبال شناخت نیستن دیگه. اونایی که میخوان حقیقت رو پیدا بکنن، در درونشون یک تشنگی و یک نیازی است به فهم حقایق. برای اونایی که دنبال حقیقتن، پرسشگرند، در این داستان خیلی حرفا وجود داره. حالا از داستان یوسف با برادرانش آغاز میکنه. از قالوا لیوسف و اخوه احب الی ابینا منا. آنگاه که برادران، اون 10 برادر بزرگتری که بودند، با یکدیگر گفتگو میکردند، گفتند که لیوسف و اخوه، یوسف و برادرش، برادر کوچکتر از اونم بوده بنیامین، اینا احب الی ابینا منا، اینا پیش پدرمون از ما محبوبترن. و نحن عصبتون، در حالی که ما یه عصبه ایم. عصبه یعنی یه گروه متشکل، سلسله اعصاب هم از همین ریشه است، یه شبکه. به آدمای نیرومند هم عصبه میگن. قرآن در مورد قارون که خیلی ثروتمند بوده میگه کلید گنجینای اونو یه عصبه باید حمله میکردن، یعنی یه گروه نیرومند به هم پیوسته. یعنی در حالی که ما نیرومندیم، ما داریم چوپانی میکنیم، ما امور خانواده رو داریم تمشیت میدیم، اینا که بچه‌ن، کاری ندارن، هنری ندارن، چرا انقدر پدرمون به اینا توجه داره؟ یعنی آغاز یک سلسله حسادت هایی. ما معمولا کم بها میدیم به حسادت. بسیاری از اندیشمندانم محرکه های بزرگ تاریخ و بعضی ها مثل مارکس مثلا اقتصاد میدونن که عامل اصلی، یا فروید انگیزه های سرکوب شده جنسی که این باعث خیلی مسائل. قرآن اولین جنایتی رو که انجام شده در تاریخ از موقعی که انسانیت تعلق گرفت، قابیل وقتی حابیل رو کشت رو حسادته. چرا قربانی او پذیرفته شده من نشده؟ تو این داستانم همه ماجرا پیرامونه حسادت، در واقع که چگونه حسادت میتونه همه چی رو به هم بزنه. یک اشاره بنده کردم در این شعری از مولوی، تو این پاورقی میخونین، میگه یوسفان از مکر اخوان در چهند، که از حسد یوسف به گرگان میدهند. حسادته که اونو به تیغ گرگ دادن. از حسد بر یوسف مصری چه رفت، این حسد اندر کمین گرگیست زفت. زفت یعنی چاق، گرگ بزرگیست حسد.
لاجرم زین گرگ یعقوب حلیم داشت بر یوسف همیشه خوف و بیم. از این گرگی که تو وجود انسانه، گرگ ظاهر گرده یوسف خود نگشت، منظور این گرگای بیرون نیست، گرگای ظاهری. این حسد در فعل از گرگان گذشت، حسادت که گرگ وجود آدمه. صد هزاران گرگ را این مکر نیست، عاقبت رسوا شود این گرگ بیست. صد هزاران گرگ بیرونی هم کاری که این گرگ درون میتونه بکنه نمیتونه بکنه. اتفاقا یک متن خیلی جالبی هم، حالا از بحث ممکنه دور بشیم ولی خدمتتون میخونم، اینم راجع به همین گرگ وجوده، برداشتای کردنی، شعر کوتاهی از فریدون مشیری، شاید شنیده باشید. میگه گفت دانایی که گرگی خیره سر هست پنهان در نهاد هر بشر. هر کسی یه گرگ خیره سری در درونش داره. لاجرم جاریست پیکاری بزرگ روز و شب ما بین این انسان و گرگ. زور بازو چاره این گرگ نیست، صاحب اندیشه داند چاره چیست. ای بسا انسان رنجور و پریش، سخت پیچیده گلوی گرگ خیش. خودش آدم ضعیفیه ولی گردن گرگشو گرفته. ای بسا زورآفرین مرد دلیر، مانده در چنگال گرگ خود اسیر. هر که گرگش را در اندازد به خاک، رفته رفته می شود انسان پاک. هر که با گرگش مدارا می کند، خلق و خوی گرگ پیدا می کند. هر که از گرگش خورد دائم شکست، گرچه انسان می نماید گرگ هست. در جوانی جان گرگت را بگیر، وای اگر این گرگ گردد با تو پیر. روز پیری گر که باشی همچو شیر، ناتوانی در مصاف گرگ پیر. با جوانی آدم باید با خلق و خوی خشم و خشونت و گرگ خویش مبارزه بکنه. این که مردم یکدیگر را می‌درند، گرگ هاشان رهنما و رهبرند. این که انسان هست انسان دردمند، گرگ ها فرمان روایی می کنند. این ستمکاران که با هم همرهند، گرگ هاشان آشنایان همند. منافعشون ایجاب میکنه، با هم متحدن. گرگ ها همراه و انسان ها غریب، با که باید گفت این حال عجیب. به هر حال این ها به اصطلاح عبرت هایی است که میشه از این گرگ خویی ها گرفت، که به تعبیر مولوی هم که میگه که در درون هر کسی اون اژدها هست، میدان پیدا نمی کنه. به هر حال از قال یوسف و تا اینجا خوندیم، بله، ما یک گروه عصبه هستیم. ان ابانا لفی ضلال مبین، پدر ما خیلی عوضیه. منظور از ضلال مبین و ضلالت دینی نیست. تو این سوره واژه ها به اون معنای خام، معنای به اصطلاح غیر معنویش آمده. و اینا نمیگفتن پدرشون که پیامبره، نمیگفتن این گمراهه، یعنی با معیارامو نمیخونه. آخه ما ده نفر داریم زحمت بکشیم و همه کاره ایم، حالا با این دوتا بچه که هیچ هنری ازشون در نمیاد انقدر توجه داره، حال چی کار بکنیم؟ اقتلو یوسف، بکشید یوسف رو. یعنی این حکمیست که مثل این که همه دارن به هم میدن، این یک داوری قطعیست. اقتلو یوسف او اطرحوه اردن، یا اون رو در یک زمینی بندازیم، یعنی دورش بکنیم، تبعیدش کنیم. یخلو لکم وجه و ابیکم، تا توجه پدرتون متوجه شما بشه. یخلو یعنی خالی بشه از فکر او، دیگه تخلیه بشه، یک سره به شما توجه بکنه. و تکونو من بعدهی قوم صالحین، حالا اشکال نداره اونو میکشیم، بعد یه نظری میدیم دیگه، یه توبهی میکنیم، بعدش آدم خوب میشیم. اینا درس نیست که چقدر آدم خود فریبی میکنه؟ آل من آمدن یه جنایتی میکنه، بعدش آدم خوبی میشین. هم به صورت فردی این کار میشه، هم به صورت اجتماعی، گروهی، سیاسی.
این همه جنایت هایی که میشه، سرکوب، برای چیه؟ برای اینکه یک تصوری هست که ما به نام شیعه میخوایم دولت امام زمان و مقدماتش انجام بدیم، یه ده مخالفن نمیذارن، میشه کشتشون. این همه کشتارها، این همه زندانها، این همه سرکوبها برای چیه؟ همش توجیه همینه دیگه، هم حسادت، رقابت قدرت، و هم این موانع رو برمیداریم، بعدش خیالمون که راحت شد کار خیر میکنیم. این ریشه های تاریخیش از اینجاست. و تکونو من بعدهی قومن صالحین. قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف. یکیشون گفتش، یکی از این برادرای کمی متعادلتر بود، گفت نکشیمش، نکشیم، گناه داره. و القوه فی غیابت الجب. اینو بذاریمش توی ژرفهای چاه. جب یعنی چاه، ولی معمولا چاهای بیابانی رو که کم آب بوده برای کاروان ها مسافر ها میکندن، نه چاهایی که خیلی پر آبه. معمولا این چاه هم چون به هر حال کم آب همیشه بوده، اون قسمت آخرش یه تاخچه مانندی انتهای چاه میکندن که وقتی که آب کمه، کاروانایی که میان دلو میندازن، حالا اگه پر باشه یه دلو بندازن آب میاد بالا، ولی بعضی وقتا به اندازه یه بند انگشت آبه، دلو که نمیتونه پر بشه. یه کسی میرفته پایین اونجا میشسته، یواش یواش مثلا با یه ظرفی آب برمی داشته، یعنی در پنهانگاه چاه، اون قسمت درونیش که چیزی هم سنگی هم سر آدم نخوره، بذاریمش اونجا. اگه پرتش بکنه که خب معلوم بوده که میمیره، اگرم چاه پر آب بوده که خفه میشده. در واقع در اونجا قرارش بدیم. فی غیب، یعنی تاریکی پنهانی، هر چیزی که غیب غایبه، یعنی اون قسمت چاه که معلوم نیست. فی غیابت جب یلتقت و بعض و سیاره. سیاره به نیه چیزی که حرکت میکنه دیگه، سیارات، ستاره هایی که حرکت میکنن. عربا به اتومبیل هم میگن سیاره دیگه، اونایی که مکه و مدینه مشرف شدن دائما تو تبلیغ میکنن این ماشین های کرایه، میگن سیاره سیاره سیاره، یعنی بیان کرایه بکنین دیگه. نیست سیاره اون موقع که اتومبیل نبوده، به کاروانا میگفتن سیاره، اونام سیر میکردن دیگه. التقاط هم شنیدین، حتی میگه فلانی افکارش التقاطیه، یعنی یه چیزی از مارکسیسم گرفته، یکی از این بر شنیدین، حتما میگه خیلی التقاطی فکر میکنه، یعنی برداشتن، از چاه برداشتن، این برش دارین دیگه. بعضی هم افکارشون از این بر برداشتن، از اون برداشتن، با هم مونتاژ کردن دیگه. تا کاروانی برش داره از چاه، ان کنتم فاعلین، اگه میخوان یه کاری بکنی نکشیدش، هدف اینه که اونو دورش بکنیم دیگه، بزنیم بنزیم تو چاه، یه کاروانی بیاد ببرتش دیگه. خب ظاهرن به یه توافقی رسیدن و یه کاریست که هم قتلی درش نیست و هم در واقع خیالشون از اون راحت میشه دیگه. حالا میرن سراغ پدرشون. قالوا يا ابانا ما لك لا تأمننا على يوسف و انا له لناصحون. گفتن پدر جان، پدر ما، چرا به ما اعتماد نمی کنید؟ لا تأمننا، تأمن یعنی ما را امین نمی شماری، به ما اعتماد نداری، على يوسف، در مورد یوسف، و انا له لناصحون، ما خیرشو می خواهیم. معلوم مثلا گفتن که بفرست فردا اینو ببرین، گفته نه نمیشه، حالا شما برین. اینجا دیگه میگم بابا چرا به ما اعتماد نداری، ما خیر اونو میخوایم. ببینید کلماتی که به کار افتاده چقدر تأکیده. انا، خود انا یعنی تأکیده. لناسهون، لامش هم باز تأکیده، یعنی با نهایت ظاهر آرائی، این که بخوان بگن که ما به ما اعتماد بکن، آخه چه دلیل داره، چرا ما رو قبول نداری، اعتماد نمی کنی؟ خب اون پدرم بالاخره همه اینا فرزندش هم نمیخواد که بدبین بکنه اونا رو. ارسل هم معنا قدن، اینا با ما فردا بفرست، اجازه بده با ما بیاد، یرتع و یلعب. یرتع مرتع به چی میگن؟ مرتع جاییست که خب حیوانات میرن چرا میکنه دیگه، آدم که البته نمیچره، بگیم بریم بچره،
ولی همطور که حیوانات میرن علف میخورن، یعنی بیا اونجا بالاخره میوهی هست، سبزی هست، بره کیف بکنه، بازی بکنه، لذت ببره و یلا بازی بکنه اونم. و انا له لحافظون، انام تأکید، ناسهونم باز تأکیده، ما قطعا انا له لحافظون، ما قطعا محافظش هستیم، ما کاملا حفظش میکنیم، چرا نگران هستی؟ قال انی لیحزننی ان تذهبوا بهی، میگه من دلم تنگ میشه اگه بخوام ببرینش، من محزون میشم، غصه دار میشم، دلتنگم. بالاخره بچه آخر و بچه کوچیکی بوده و به این بهانه که دلم تنگ میشه. و اخاف و ان یاکله ذئب و انتم عنه غافلون، میترسم گرگ بخورتش در حالی که شما غافلین، حواستون به این نباشه و گرگ بخوره. عجیبه که یه مطلبی میگه، اونا هم زود شاخکاشو میفهمه که پس این نگرانی پس میشه از همین فرمول هم استفاده کرد. کاملا ببینین آدم ها که صادقن یعنی بدبین هم نیستن، و چطور اونایی که خورده شیشه دارن به قول معروف میگیرن مطلب و از نقطه ضعف طرف و از همین موضوع که در ذهنش پس چنین خطری هست استفاده میکنن. قالوا لئن اكله الذئب ونحن عصبة انا اذن لخاسرون، گفتن اگه قرار باشه گرگ اونو بخوره در حالی که ما یه گروه نیرومند و متشکلی هستیم، واقعا دیگه خیلی این بیابروییه. انا اذن لخاسرون، ما خیلی ضرر کردیم، خیلی در واقع برای ما بد میشه، خیلی افت داره برای ما که مثلا ما نتونستیم حفاظت کنیم برادرامون. یعنی در واقع یک نوع اطمینان بخشیدن به این که اصلا نگران این حرفا نباش. فلما ذهبوا بهی و اجمعوا ان یجعلوه فی غیابت الجب، وقتی که به این ترتیب بردن اون رو، گرفتند این فرزند رو از پدرشون، و اجمعوا، اجماع کردن یعنی وحدت کردند، به یک نظر واحدی رسیدند که یجعلوه فی غیابت الجب، اونو قرار بدن در این قسمت تاریک چاه. و اوحینا الیه لتنبئنهم به امرهم هادا و هم لا یشعرون، ما وحی کردیم بر او که حتما آگاهشون خواهی کرد یه روز به این کارشون بدون اینکه تو رو بشناسن. یعنی یه وحی الهی به او یه آرامشی میده که به این خطا و خلافشون آگاهشون خواهی کرد بدون اینکه متوجه باشن. حالا بقیه داستان میفهمیم که بعد هم که یوسف میگه آیا خبر داشتین شما به یوسف چه کردین، سالهای بعد اینا تعجب میکنن که این از کجا میدونه این ماجرا. این اشاره به چیزیست که بعدن اتفاق خواهد افتاد. خلاصه این کار انجام میدن، با هم توافق میکنن و اون رو در قعر چاه قرار میدن و شب برمیگردن منزل از صحرا. و جا او آبا هم اشا ان یبکون، شبانگاه برگشتن در حالی که گریه میکردن، بکا میشه همون گریه کردن. قالوا یا ابانا انا ذهبنا نستبق و ترکنا یوسف عند متاعنا فاکله الذئب و ما انت بمؤمن لنا ولو کنا صادقین، گفتن پدر ما مسابقه داشتیم میدادیم، انا ذهبنا نستبق، رفتیم سبقت یعنی رفتیم مسابقه دو، و ترکنا یوسف عند متاعنا، یوسف رو واگذاشتیم، ترک کردیم پیش کالاهامون، پول پشتی لابد مثلا چیزی داشتن، اینو گذاشته بودیم اونجا، بچه بود دیگه، ما دیگه یعنی دور رفتیم، مسابقه دو فاصله زیاده دیگه. فاکله ذئب، گرگم خوردش دیگه. و ما انت به مؤمن لنا، تو هم که ما رو باور نمی کنی،
ولو کننا صادقین، اگرچه راستم بگیم. یعنی خودشون اول در واقع حرفی رو که پدر باید بزنه میزنن، پاسخش هم خودشون میدن دیگه. اون چی بگه دیگه؟ میدونیم، قسم هم بخوریم تو باور نمی کنی. هر چقدر که ما راستگو هم باشیم فایده نداره. و جاءوا علی قمیصه بدم کذب، پیرنش هم با یک خون دروغی آوردن. ظاهرا یه بزی رو کشتن مثلا، خونی رو ریختن، پارم کردن لباس و پیراهن خونیش هم به عنوان سند و مدرک این اتفاق عرضه میکنن. خب حالا این جالب پاسخهای یعقوب پدرشون. یه پدری رو که چنین عزیز رو از دست داده و به اینها بدبین هست، آدم میتونه خودش رو جای اون پدر بذاره؟ چه عکس العملی آدم میتونه نشون بده؟ امتحان آدم ها تو اینجور جاهاست که همه ظواهر حکم میکنه بر اون چیزی که در دل آدم بهش سوء ظن داره، ولی یک مؤمن تا علم نداشته باشه که هیچ وقت قضاوت نمیکنه. حضرت علی میفرماید بین حق و باطل 4 انگشته. دستشو میذاره اینجا، حق اینه که بگی دیدم، باطل اینه بگی شنیدم. میگه نزنن لا یغنی من الحق شیئا، گمان هرگز کافی نیست، با گمان با فکر آدم به حقیقت برسه. حتما باید آدم مدرک داشته باشه. همین که در قرآن هم میگه اگر زنایی شد انجام تا 4 نفر ندیده باشن اصلا قابل قبول نیست. یعنی حتما باید انسان شاهد بوده باشه، وگرنه خیلی اشتباه آدم میتونه بکنه. خیلی مرز خطرناکیست که یه چیزایی رو آدم به خودش 100% حق میده، رو برداشت خودش، رو تشخیص خودش همونو داوری میکنه. قاعدتا پدری که چنین نگرانی داشته میگه دروغگوین، شما دیگه برین گمشین، دورشین از من، خودتون این کاری کردین، فلان فلان شده ها، بگیره کتکشون بزنه، اخراجشون بکنه، قطع رابطه بکنه، خیلی چیز هست. ولی میگه قال بل سولت لکم انفسکم امرا. در این جمله‌ای که میگه ناباوری خودشون نشون میده ولی اتهامی هم نزده، میگه نفستون یه چیزی رو خوب جلوه داده براتون. تسویل مثل تزیین، بارها تو قرآن گفته که شیطان تزیین میکنه برای شما، نیکو جلوه میده. میگه دیدی کسانی که بدترین کار رو انجام میدن و هم یحسبون انهم یحسنون صنعا، خودشون فکر میکنن بهترین کارم دارن انجام میدن. این خودفریبیه در واقع، که آدم خودش رو گول میزنه. وقتی قابیلم برادرش رو کش، قرآن میگه فتوعت له نفسه قتل اخی، کشتن برادر رو که بدترین کاره، نفسش با تورغبت برای خودش توجیه کرد. آدم همیشه توجیه میکنه، خودش برای خودش استدلال میکنه اون چیزی که باید بشه، خودش رو فریب میده. اینو میگن تزیین نفس. نفس انسان تزیین میکنه کارو، زشت‌ترین کارو میآراید برای خودش. حالا اینجا هم همینو میگه، میگه نفستون یه کاری رو، نمیگه چه کاری، امرن نکره اومده، نفستون یه چیزی رو خوب جلوه داده براتون. یه کاری رو فکر میکنین که کار خوبیه، فکر کردین یه کاری کار خوبیه. بل سولت لکم انفسکم امرن فصبرون جمیلون، فصبرون جمیلون، صبر جمیله. یعنی چی صبر جمیله؟ این چند بار در قرآن اومده. یکی به پیامبر میگه فصبر علی ما یقولون، هرچی مخالفین میگن تحمل بکن، وهجرهم هجرن جمیلا، با زیبایی ازشون فاصله بگیر. یعنی نه با اخم و با بد گفتن و با تردش و تکفیرشون، به زیبایی فاصله بگیر، درگیر نشو باشون، به زیبایی با ادب با متانت. اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، جاهلین رو باید با سلامت پاسخ داد. اذا مروا باللغو مروا کراما، با کرامت با بزرگواری باید کنار کشید از این مطلب. در واقع میگه صبر زیباست. در معارف اسلامی خیلی زیاده، در قرآن هم زیاد آمده این تعبیر صبر زیبا.
یا حتی میگه طلاق هم گرفتین سرهوهن سراحن جمیلن، به زیبایی از هم جدا بشید، کاملا آزاد و رها بکنید، مزاحمت ایجاد نکنید، مانع ازدواجشون با کسی دیگه نشید، یعنی جداییتونم زیبا باشه. صبر جمیل میگن صبریست که درش نکنال نباشه، قرقر نباشه، اخم و تخ نباشه. آخه بعضی ها صبر رو تحمل میکنن ولی تلخی در آثارشون هست، در چهرهشون هست. یه سخنیست هست حضرت علی میگه المؤمنو هبل کیس الفتن، مؤمن خیلی باید زیرک باشه، بشرهو فی وجهی، خوشحالیاش باید تو صورتش نمودار نمایان باشه، و حزنهو فی قلبه، قصهاش باید تو دلش باشه. به مردم چه ارتباط داره که من قصه دارم، گرفتاری دارم، مصیبت دارم؟ چرا مردم باید چهره ابو سادمو ببینن؟ اون مربوط به خود انسانه. میگه با مردم اگه قسم دارین چهرهتون چهره شادی باشه. این میگه زیرکیه. المؤمنو هبل کیس، کیاست میخواد، فتانت میخواد، آدم باید زیرک باشه بتونه غلبه بکنه اون چیزی که در درونشه، مردم رو دیگه آزرده نکنه که به هر کسی میرسه بگه میدونی چه خرچه بدبختی بیچاره شدیم اینجوری اونجوری، خب همه رو کسل میکنه دیگه. اینجا میگه صبر زیباست، فصبرون جمیلون والله المستعان و علی ما تصفون. خدا مستعانه، مستعان اسم مفعول استعانت دیگه، اون یعنی یاری دیگه. ما در نماز نگیم ایاک نعبد و ایاک نستعین، از تو استعانت میگیریم، یعنی خدا مرجع استعانته، خدا مرکز یاریه. من کجا برم؟ معدنش خداست، مرکز کمک گرفتن خداست، من از خدا باید کمک بگیرم، من تحمل باید بکنم، تحملی زیبا، بدون که به کسی اتهام بزنم، بدون دلیل بخوام متهم بکنم کسی رو یا بخوام عزاداری بکنم و همه رو غمگین بکنم. حالا تو تورات البته یه هم چیزی نوشته که گفت آخر عمر من دیگه در ماتم خواهم بود، با یوسف در خاک میرم و الی آخر داستانش، ولی قرآن میگه صبر جمیل او در پیش گرفت. والله المستعان و علی ما تصفون، بر اون چه که شما وصف میکنید از خدا باید یاری بگیرم. باز نمیگه دروغ میگید، یعنی شما دارید این ماجرا رو بر من میگید، پناه بر خدا، خدا کمک بکنه. ببینید هم در واقع غیر مستقیم داره یه چیزی رو میگه که من ساده نیستم که به این راحتی کلا سرم بره، و هم هیچ اتهامی نمیزنه که کسانی رو بی جهت گناهکار شمرده باشه، و واقعیتش هم اینه که علم نداره، نمیدونه چی شده. و جاءت، حالا دوربین میره این فیلم دوربین رو میبره سراغ صحرا، سراغ چاه، که حالا چه بر یوسف گذشت. در قرآن البته جزئیات رو نمیگه، ولی ظاهرا در قصه ها گفتن بین 3 تا 7 روز در اون چاه بوده، تا آدم به آب دسترسی داشته باشه تا یه 30-40 روزی هم زنده میمونه. و جاءت سیارتون، یه کاروانی از اونجا عبور میکرد، فارسلوا واردهم، واردشون رو فرستادن. وارد به آباور میگن، حالا تو فارسی هم کشی شده، ما داخل شدن و وارد میگیم، وارد خونه شد، وارد اتاق شد، ولی این درست نیست. در معنای عربیش به کسی که لب چشمه میره وارد میگن، یا لب چاه میره، لب دریا میره، لب یه جایی قرار گرفتن، نه داخل او شدن. ورود به جایی داخل شدن نیست. در قرآن هم میگه کسی نیستش که وارد جهنم نشه، ان منکم، هیچ شک از شما نیست که وارد جهنم نشه. همه میترسن آقای ما داخل جهنم میریم، ولی ورود به جهنم یعنی در آستانش قرار گرفتن، مثل امتحان. هیچ کسی نیست که دلهوره امتحان نداشته باشه. شاگرد اولام احساس دلهوره و نگرانی میکنن از کنکور، از امتحان. زلزله بیاد همه نگران میشن، ولی اونایی که قبلا آموزش دیدن چگونه در پناهگاه برن یا زیر مثلا راپله برن، خب نجات پیدا میکنن. برای منظور کلمه وارد بود. آباورشون رو میفرستن بره از سر چاه آبی بیاره. فعدلا دلوهو، دلوش رو میندازه در چاه. قال یا بشرا، یه مرتبه، و
وقتی دلو بالا میاد سنگینم بوده، احساس کرده خوب آبی آورده بالا. یه مرتبه وقتی چشمش به این پسر بچه میفته، یه مرتبه فریاد میزنه بشارت بشارت، هازا غلامون، غلام یعنی پسر بچه، یه پسر بچه است این تو. و اثر روح و بزاعتن، فوری مخفیش میکنن به عنوان یک کالا. بزاعت یعنی به عنوان سرمایه دیگه. زود مبادا پدر مادرش این نزدیکا پیدا بشن، یه کسی مدعی بشه، زود مخفیش میکنن به عنوان یک کالایی که حالا اون روزگاری بوده که خب میرفتن میفروختن تو بازار برده فروشان. والله علیمون به ما یعملون، خدا علیم بود به اون چه انجام میدادند، دور از علم و آگاهی خدا نبود. و شراه به ثمن بخس دراهم معدودت و کانو فیه من الزاهدین، او رو بردن فروختنش به ثمن بخس، ثمن یعنی قیمت، به بهای خیلی اندکی. چقدر؟ دراهم معدوده، چند درهم فقط. و کانو فیه من الزاهدین، در مورد یوسف از زاهدین بودن. عرض کردم واژه‌هایی که تو این داستان اومده واژه‌های غیر معنویه، واژه‌ها به معنای به اصطلاح ابتدایی خودش. زهد یعنی بی‌رغبتی، بی‌تفاوتی، اهمیت ندادن. خب خرجی نکرده بودن برای این. اولا اون موقع اونا که برده می‌خریدن نیروی کاری می‌خواستن، کسی باشه بزرگ باشه قدرتمند باشه کار بکنه، یه بچه که نوخوره بچه میخواستن چی کار؟ و بعد خرجی نکرده بودن برای این، مفت به چنگ آوردن، بعد میخوان زود دست به سرش بکنن، کسی پیدا نشه مدعیش بشه، اول مشتری که میاد چند درهم خیرشو بده ببرش. بنابراین خیلی ارزون میفروشن و زاهدانه رفتار میکنن. یه بیانی دارن حضرت علی تو نهج البلاغه، میگن معنای زهد بین این آیه قرآنه، لا تأسوا علی ما فاتکم، هر چی که دستتون رفت تأسف نخورید، ولا تفرحوا بما آتاکم، اگر به چنگتون آمد خیلی خودتون رو گم نکنید. یعنی اسیر مال و دنیا نباشید که حالا دستتون رفت خیلی نگران بشید، به دستم آوردیم دیگه خیلی عرش رو سر نکنید. اینا وسیله است، اینا چیزی. میگه زهد یعنی همین، زهد یعنی اسیر نبودن، وابسته نبودن، بی‌رغبتی در واقع. و قال الذي اشتراه من مصر، اون کسی که از مصر اون رو خرید، حالا در قرآن فقط نوشته مصر، چون از در ادامه داستان ماجرا رو در سرزمین مصر وقتی که باز میکنه میفهمیم چرا اینجا میگه از مصر. در تورات اسمش هم آورده، فوتیمار یه همچین اسمی، که میگه این رئیس در واقع گارد فرعون بوده و مسئول اداره امور کاخ، یعنی یکی از مقامات عالی رتبه کاخ بوده، یه افسر برجسته، رئیس حفاظت کاخ بوده. و این بچه رو حالا چطوری بوده، به هر حال این میاد این میخره. خب وقتی میخره میبره خونه، و قال الذي اشتراه من مصر لامرأته، به همسرش میگه اکرمی مثواه، خیلی هوای این رو داشته باش. مثواه هم به معنای جایگاه، جایگاه فیزیکی، یعنی نه اینکه ته اتاق، حالا مثلا یه انباری، یه اتاقه که اونجا هست، یه جایی بده مثلا بره اونجا زیست بکنه. هم به معنای مکان لباس و غذا و مکان، هم به معنای احتراماته، یعنی قدر این رو بدون. به هر حال این از سیمای این بچه، از مثلا حالا ظاهرش بعضیا بیشتر به عنوان اینکه خب بعدن که گفتن خیلی سیمای جذابی داشته یوسف، قاعدتا بچگی باید خیلی بیشتر گیرا می بوده باشه دیگه، ولی هم میتونه اینطور باشه، یعنی ظاهرش او رو خیلی جذب کرد، و هم میتونه بالاخره یه آدم تربیت شده بوده، یه کسی که تو خاندان آنچنانی بزرگ شده، حالا 7-8 سال چنان پدری داشته، مادری، بالاخره این نوع رفتارش، حرف زدنش، نجابتش نشون میداده. بنابراین به سرعت خود فوتیمار
تحت تاثیر قرار میگیره و به همسرش میگه خیلی این رو اهمیت بهش بده، خیلی احترام بذار، عسى ان ينفعنا، به نفع ما شاید تمام بشه، او نتخذه بلدن، شایدم به عنوان بچه خودمون نگرش داشتیم، اداپتش کردیم در واقع، ظاهرن فرزندی هم اینا نداشتن از اول، اینی که چقدر خوبه که بچه خودمونم بشه. و کذالک مکننا لیوسف فی الارض، ما این چنین یوسف رو بهش امکانات دادیم، یعنی برادران او رو در عمق چاه انداختند، یعنی دنیا رو برای او تنگ کردند، ولی خداوند این چنین پای او رو باز میکنه به کجا؟ به کاخ فرعون، یکی از مقامات عالی رتبه اونو برمیداره. بقیه داستان حالا متوجه میشیم که اگه برادرها، اینی که برادرها به او سجده کردند در اون خواب، یعنی اگه اونا تو چاه ننداخته بودن پای یوسف به اونجا باز نمیشد، یعنی برای کسی که در راه حق مخالفین و دشمنانم وسیله رشد او میشن، زندان میندازنش، تو زندان خودشو میسازه، معروف میشه. مگه بزرگان تاریخ چگونه بودن؟ ماندلا مگه 19 سال تو زندان نبود؟ کیا موجبات ماندلا شدن او رو فراهم کردند؟ یعنی همونا سجده کننده ماندلا شدن دیگه، سجده به اون معنایی که در خدمت رشد او قرار میگیرن، با تبهکاریشون، با فتنه‌کاریشون ندانسته او رو بزرگ میکنند، پلکان ترقی او میشن، چون انسان که همیشه در راحتی و رفاه ساخته نمیشه، خیلی وقتا مشکلات آدمو میسازه دیگه. بنابراین میگه که به رغم اونها که او رو در محدودیت قرار دادند، ما این چنین تمکن، امکانات، میدان عمل به او دادیم. ولی نعلمه من تأویل الاحادیث، تا در این زیر و بمهای روزگار علم و آگاهی به تأویل احادیث پیدا کنه، نه اینکه قبلا میدونسته بهش الهام کردیم، تا تعلیم پیدا بکنه. نشون میده این تعلیمات تزریق نبوده، در یک به اصطلاح جریان عمل این تعلیمات حاصل میشه. والله غالب علی امره ولکن اکثر الناس لا یعلمون، خدا بر امرش پیروزه، خدا بر کارش غلبه داره، گرچه در ظاهر آدم میبینه برادرها زدن اینو، بلا سرش آوردن، در چاه انداختن، بعدها میبینه به زندان انداختن، ظاهرن آدم اون چه که میبینه موفقیت و پیروزی ظالمانه، ولی میگه خیالتون راحت باشه، خدا بر کارش غالبه، گرچه بیشتر مردم نمیدونن، علم ندارن، نمیفهمن، به ظواهر حکم میکنن. ولما بلغ اشده آتیناه حکما و علما و کذالک نجزی المحسنین، وقتی که به سن بلوغ رسید، اشده، اشده همون شدیده، یعنی سنی که دیگه محکم شده دیگه از نظر جسمی و روحی، در واقع به استحکام رسیده، آتیناه حکما و علما. این اصطلاح حکم و علم و قرآن در مورد حضرت موسی هم به کار برده، وقتی بزرگ شد در کاخ فرعون حکم و علم دادیم، در مورد لوط هم هست، در مورد داوود و سلیمان هم هست. علم که تکلیفش روشنه، ولی حکم یعنی چی؟ حکم در قرآن بیشتر معنای اخلاق داره، یعنی آدم بدونه با مخالف خودش، با دشمن خودش چگونه عمل بکنه، با دوست خودش چگونه عمل بکنه، با پدر و مادرش، با شریکانش، اینو بهش میگن حکمت. سوره‌ای به نام لقمان داریم، لقمان حکیم نصایحش به پدرش هست، سرتو بالا نکن، داد نزن، تکبر نورز، با خدا رابطت اینگونه باشه، با والدینت اینطوری باشه، وفای بعد الی آخر. این خیلی مهمه، آدم ها ممکنه علم پیدا بکنن، چند تا پی‌اچ‌دی هم داشته باشن، ولی نشه یه ساعت آدم باشون نتا بنشینه، رفتارشون رفتار انسانی نیست، رفتار اخلاقی نیست. حالا ممکنه خیلی اخلاقی باشن، علم ندارن، اطلاع ندارن، این دوتا دو بال پروازه، هم دانش داشته باشه آدم، آگاهی بتونه پیدا بکنه با اون چه که هست، و هم بتونه مناسباتشو با مردم تنظیم بکنه. ببینید اون رفتاری که یعقوب با این برادرایی که کشتن یه فرزندشو که از جان خودش بیشتر دوست داشته چگونه رفتار کرده، اینو بهش میگن حکمت.
این سوره هم سراسر حکمته، سراسر اخلاقی که آدم با هر کسی چگونه رفتار بکنه. حالا ما جلسه اول بودیم، این 4 جلسه طول میکشه، این ماجرا تازه آغازشه، این مقدمش بود و هر آیهش سرشار از مواعظ اخلاقی است که برای امروز ما بسیار مهمه. اصلا رفتار خود یوسف با برادراش که این کارو باش کردن، یک کلمه به روی خودش نمیاره وقتی که مسائل روشن میشه، و اینکه چقدر امید، چقدر به هر حال انرژی آدم باید داشته باشه در مصیبت ها، در مشکلات، درس های متعددی که نام احسن القصص رو این داستان به خودش گرفته. صدق الله العلی العظیم.